همیهنان محکومیت دیپلمات رژیم و 3 مأمور اطلاعاتش در دادگاه بلژیک محکومیت تمام رژیم آخوندی است. پیروزی درخشان مردم و مقاومت ایران است. دیپلمات تروریست رژیم آخوندی به 20 سال زندان محکوم شد. 3 مزدور همدستش به ترتیب به 18 سال، 17 سال و 15 سال زندان محکوم شدند. تابعیت بلژیکی هر 3 مزدور لغو شد و این یک شکست سنگین سیاسی و دیپلماتیک رژیم آخوندی است. نقطه پایان فریبکاری هر 2 جناح رژیم برای پوشاندن نقش خود در جنایت‌های تروریستی و رسوایی پخش پول در میان مزدوران برای بسیج شیطانسازی علیه مجاهدین و مقاومت و ضربه جبران ناپذیر به استراتژی صدور تروریسم رژیم آخوندی است. الان حکم دادگاه خوانده شد و من انفجار شادی را در میان یکی که تجمعات شما در سراسر دنیا دیدم و مطمئنم که الان مردم ایران هم در همین جشن و شادی با شما سهیمند. البته این شروع ماجراست. این پیروزی ها ادامه دارد و محکومیت های پی در پی رژیم در مجامع بین المللی و نهایتاً در ایران اسیرمان به دست مردم و مقاومت ایران و کانونهای شورشی و ارتش آزادی به نتیجه نهایی خواهد رسید. آری، سرنگونی آخوندها نتیجه قطعی خواست و اراده مردم ایران است. خامنه‌ای و رژیمش در زنجیره و مجموعه‌ای از شکست و بنبست گرفتار شدند. عملیات تروریستی برای کشتار بزرگ در گردهمایی مقاومت در پاریس شکست خورد. دیپلمات تروریست و مزدوران رژیم دستگیر شدند، به زندان رفتند و در مقابل دادگاه قرار گرفتند. معامله و شانتاژ برای مبادله دیپلمات تروریست در 2.5 سال گذشته شکست خورد. آری، شکست ها و بنبست ها برای رژیم تا سرنگونی تمامیت آن و آزادی مردم ایران ادامه دارد. اجازه بدید که ابتدا از شخصیت‌های برجسته و شریف که در این کارزار بزرگ در کنار مقاومت ایران بودند قدردانی کنم. پیروزی عدالت مبارک مبارک. پیروزی عدالت مبارک. پیروزی عدالت مبارک. همیهنان عزیز، مقاومت ایران از یک کارزار بزرگ حقوقی و سیاسی در برابر رژیم پیروز و سرفراز بیرون آمد. 2 دهه پیش آخوندها می‌خواستند با پرونده اتهام‌های دروغ و لیست‌های تروریستی در آمریکا، انگلیس، آلمان و فرانسه مجاهدین و مقاومت سازمان یافته مردم ایران را به زنجیر بکشند. اما این مقاومت با تکیه بر فداکاری شما همه آن زنجیرها را در هم شکست.
همین امروز 16 بهمن، ششمین سال روز حکم نهایی قضایی فرانسه در مورد رد اتهام تروریسم از مقاومت ایران است. همچنین بستن پرونده 17 ژوئن که رژیم با درخواست استیناف و البته پول کلان برای سر پا نگه داشتن آن به میدان آمده بود. اون هم به درخواستی از جانب یک مأمور مرده اطلاعات که البته مفتضحانه شکست خوردند. اون روز مرده ها برخاستند و مردارها از هر دریچه‌ای وارد شدند تا مقاومت ایران را بر زمین بکوبند، اما خودشان بر زمین خوردند. آن روز مقاومت مستخدمان ولایت را به اقامه دعوا و پیگرد قضایی در مورد ادعای مرگ‌های مشکوک، طلاق‌های اجباری و کلاهبرداری مالی فراخواند، اما سر بر نداشتند. آن روز عدالت در اروپا مقاومت ایران را از اتهام ساختگی تروریسم و سایر اتهامات اینچنینی که در پرونده 100,000 صفحه‌ای 17 ژوئن اومده بود مبرا شناخت. اما امروز عدالت اروپا تروریسم و تروریست واقعی در پس پرده دین و مذهب، یعنی رژیم ولایت فقیه را محکوم می کند. صدور رأی امروز به مردم ایران، یعنی قربانیان اصلی سرکوبگری و تروریسم رژیم، جای تهنیت بسیار دارد و این جوشش خون شهیدان است. جوشش خون دکتر کاظم رجوی، شهید بزرگ حقوق بشر ایران، و جوشش خون دیگر مخالفان رژیم است که در عملیات تروریستی رژیم در 4 دهه گذشته در خارج از ایران جان باختند. آری، این جوشش خون هاست که امروز این چنین دامن رژیم را گرفته است. هنگام محاکمه دیپلمات رژیم، وکیل اون گفت موکل من این احساس را دارد که حکومت او دارد محاکمه می شود و نه خودش. بله، طرف اصلی که در دادگاه آنتورپ بلژیک محاکمه شد رژیم آخوندی بود. در نتیجه حقایق مهمی را نشان داد. این حقیقت که رژیم آخوندی یک تروریسم گسترده دولتی را سازمان داده است. این حقیقت که رژیم در احساس خطر برای مقابله با آلترناتیو دموکراتیک خود به بزرگترین ریسک ها رو می آورد و این حقیقت که در ارتکاب جنایت های تروریستی همه باندهای رژیم همدست و متحدند، یعنی اصلاح طلب و اصولگرا یکی از دیگری وحشی‌تر و شرورتر است. سالهای سال همدستان رژیم برای توجیه سیاست مماشات به این توهم دامن می‌زدند که حملات تروریستی کار یک جناح خودسر است. اما 2.5 سال تحقیقات حول این موضوع نشون داد که تمامیت حکومت آخوندی درگیر تروریسم و این طرح تروریستی بوده است. رئیس سرویس امنیتی کشوری بلژیک گفت طرح حمله از جانب رژیم ایران و تحت رهبری آن کشیده شده بود. این طرح ابتکار شخصی اسدالله اسدی نبود. بله، جناح خودسری در کار نیست. این کل رژیم است که در مقابل جهان بشری
یاغیگری و دشمنی می کند. این تمامیت رژیم است که به خاطر فرار از سرنگونی یک تروریسم سازمان یافته دولتی برقرار کرده است. آخوندها سیاست خارجی را با تکیه بر تروریسم پیش میبرند و تروریسم را در پوشش سیاست خارجی. وانگهی بر سر ارتکاب جنایت و تروریسم تمایزی بین نهادهای این رژیم وجود ندارد. نیروی تروریستی قدس در بسیاری پهنه‌ها همان وزارت خارجه این رژیم است و وزیر خارجه در اغلب موارد غلام حلقه به گوش سپاه پاسداران است. به گفته خودش این غلام حلقه به گوش هر هفته با سردشخیم قاسم سلیمانی کارهای وزارت خارجه را هماهنگ می‌کرده است. 2 سال پیش همین ظریف در مجلس رژیم به صراحت گفت ما یک دستگاهی نیستیم که سر خود عمل کنیم. مگر می توانیم تو این کشور کاری را بکنیم بدون اینکه گزارش بدهیم؟ و تاکید کرد اینطور نیست که ما خواسته باشیم خلاف منویات مقام معظم رهبری کاری بکنیم. اینها بیانات صریح اونهاست. بله، حق با آقای سیکورسکی نماینده پارلمان اروپا و وزیر خارجه سابق لهستان است که گفت ظریف نسخه خندان ریبنتروپ وزیر خارجه هیتلر است. بله، دقیقاً چه مقایسه درستی ایشون کرد. دوستان گرامی، هموطنان عزیز، 1 دهه پیش مسعود گفت سیاست مماشات به ملایان خوناشام فرصت می‌دهد به سرکوب وحشیانه مردم ایران و اعدام‌های روزمره مبادرت کنند. از صدور تروریسم به عراق و افغانستان و دیگر کشورهای خاورمیانه دست بر ندارند. بر سلاح اتمی پای بفشارند و برد موشک‌ها و دامنه بسته‌های انفجاری خود را به اروپا برسانند. همون واقعیتی که محقق شده. اگرچه در پناه مماشات رژیم به برخی اهدافش رسید، اما قیام‌های مکرر مردم ایران در این سالیان و بهای سنگین و خونینی که فرزندان این میهن و مقاومت اون پرداختند و پایداری شورای ملی مقاومت به عنوان جایگزین دموکراتیک این رژیم بر دوران مماشات با آخوندها نقطه پایان گذاشته است. این سیاست مرده و دفن شده را دیگر کسی نمیتواند زنده کند. تکرار میکنم، این سیاست مرده و دفن شده را دیگر کسی نمیتواند زنده کند. دادگاه آنتورپ و حکم تاریخیش گواه همین حقیقت است. این دادگاه و تحقیقات طولانی در بلژیک و آلمان رشته‌ای از ترفندها و شگردهای سیاسی و اطلاعاتی رژیم رو هم رسوا کرد. این دیپلمات تروریست دست کم در 11 کشور اروپایی در حال تردد بوده و در میان عوامل و جاسوسان و خبرچینان همین رژیم پول توزیع می‌کرده. این پول‌ها دستمزد کاربران بسیج شیطانسازی و هموار کردن راه تروریسم علیه مجاهدین و مقاومت ایران است. اما مهمترین نیرنگ رژیم که همراه با این طرح تروریستی برملا شد و شکست خورد، نسبت دادن توطئه به خود مجاهدین است. در همان روز دستگیری دیپلمات رژیم، وزیر خارجه آخوندها که خودش شخصاً درگیر این توطئه بود،
تلاش کرد خود مجاهدین رو دستن در کار همین طرح تروریستی معرفی کنه. بنابراین این موضوع فراتر از محکومیت یک دیپلمات رژیمه. این شکست سیاسی آخوندها، محکومیت قضایی رژیم و رسوایی بسیاری از سیاست‌ها و ترفندهای این رژیم است. شخصیت‌های گرانقدری که به عنوان شاکی خصوصی در این محاکمه رو در روی رژیم حضور یافتند، از 240 پارلمانتر اروپایی، 22 وزیر و دولتمرد پیشین اروپایی که من بسیاری از اونها رو الان اینجا میبینم و از نمایندگان مجمع پارلمانی شورای اروپا که خواهان تغییر سیاست در برابر رژیم ایران در همه زمینه‌ها شده اند، قدردانی میکنم. در اینجا میخواهم خطاب به دولت‌ها و مجامع بین المللی خاطر نشان کنم که تروریسم رژیم نه از اختناق حاکم بر ایران جداست و نه از برنامه بمبسازی اون، نه از جنگ افروزی و جنایتش در کشورهای منطقه جداست و نه از برنامه موشکی اون. بنابراین هیچ تلاشی برای دور کردن این رژیم از بمب اتمی نمیتواند موفق باشد مگر اینکه همراه باشد با ایستادگی در برابر نقض حقوق بشر مردم ایران، همراه باشد با خلعیت از آخوندها در منطقه و برچیدن برنامه موشکی رژیم ولایت فقیه. در فردای امضای توافق اتمی بین این رژیم و کشورهای 5+1 من از طرف مقاومت ایران خاطر نشان کردم که اگر کشورهای 5+1 قاطعیت به خرج می‌دادند، رژیم ایران هیچ چاره‌ای جز عقب نشینی کامل و دست کشیدن دائمی از تلاش برای دستیابی به بمب اتمی و مشخصاً دست برداشتن از هر گونه غنیسازی و همچنین تعطیل کامل پروژه های بمبسازی نداشت. و گفتیم که با قاطعیت بر روی عدم دخالت و خلعیت از رژیم در سراسر منطقه خاورمیانه پافشاری کنند. در همون روز تاکید کردیم که هر توافقی که حقوق بشر مردم ایران را نادیده بگیرد تنها مشوق سرکوب و اعدام‌های بیوقفه از جانب این رژیم، لگدمال کردن حقوق مردم ایران و زیر پا گذاشتن اعلامیه جهانی حقوق بشر و منشور ملل متحد است. در 6 سال گذشته این حقایق یک به یک اثبات شده. حالا حرف ما این است که محکومیت رژیم آخوندی در دادگاه آنتورپ یک گام بسیار مهم است، اما آن را باید تا برچیدن کامل ماشین تروریسم رژیم ادامه داد. دولت‌های غرب باید مانع از آن شوند که این رژیم از امکانات قانونی، دیپلماتیک، بانکی و تکنولوژیک کشورهای اونها و شرایط دموکراتیک اونها برای تروریسم خودش سوء استفاده کنه. باید مانع اون بشن که این رژیم سرویس‌های امنیتی غرب رو اغوا کنه و از مراوده با اونها برای حفاظت تروریست‌های خودش سود ببره. بله، باید مانع اون بشن که رژیم مأموران خودش رو مخالف سیاسی معرفی کنه و تحرکات جاسوسی و تروریستی خودش رو تحت عنوان مخالفت با مجاهدین رنگامیزی کنه.
بله، در ورای نتایج حقوقی حکم دادگاه بلژیک، این حکم الزام‌هایی برای اروپا و جامعه جهانی هم به بار میاره. بر این اساس مقاومت ایران بار دیگر، همچنان که پارلمانترها و شخصیت‌های برجسته اروپایی اعلام کرده اند، دولت‌های اروپایی رو به تغییر رویکرد و سیاست‌هاشون فرا میخونه. از جمله سفارتخانه‌ها و سایر مراکز رژیم در اروپا را که همه آنها مراکز تروریسم است تعطیل کنید. از وزیر خارجه آخوندها حسابرسی کنید. ثابت شد که وزارت خارجه و سفارت و دیپلمات تحت کنترل او در طراحی و تدارک کشتار بزرگ دست داشتند. تمامیت وزارت اطلاعات و سپاه پاسداران را در لیست تروریستی قرار دهید. سران رژیم، این مسئولان و آمران اصلی ماشین ترور و جنایت را تحت تعقیب قرار دهید. آنها باید در برابر عدالت قرار گیرند. مأموران و مزدوران وزارت اطلاعات آخوندها در هر پوششی که هستند باید محاکمه و اخراج شوند. دادن پناهندگی و تابعیت به آنها را خط قرمز کنید. هر گونه بازگشت به روابط نرمال دیپلماتیک را به جمع کردن بساط تروریستی و دستگاه تروریسم رژیم و رعایت کردن حقوق بشر مردم ایران مشروط کنید. همیهنان عزیز، خواهران و برادران گرامی، موجودیت رژیم آخوندی متکی به سرکوب و تروریسم است. بنابراین ضربه قضایی و حقوقی بزرگی که به استراتژی صدور تروریسم وارد شد، دستاوردی برای همه سرکوب شدگان و همه دلیرانی است که در برابر این رژیم ایستادگی می‌کنند. خانواده‌های جوانان بلوچ که خامنه ای اونها رو وحشیانه اعدام میکنه، زنان و جوانانی که از اختناق فاجعه بار حاکم رنج میبرند و مردم محرومی که آخوندها سرپناه اونها رو بر سرشون خراب میکنند. بله، این دستاوردی است برای همه مردم ایران در برابر رژیم تبهکار آخوندی. بر همه شما مبارک باد عدالت و این پیروزی عدالت. مبارک مبارک. دوستان گرامی، هموطنان عزیزم، کارزار بزرگ حقوقی و سیاسی مقاومت ایران در برابر رژیم آخوندی پیروز شد. هدف ما نه دریافت غرامت بود، نه گرفتن انتقام، بلکه می‌خواستیم ماشین تروریسم و سرکوب مردممان از بین برود و حاکمیت مردم و رأی جمهور مردم جایگزین آن شود. به خواهر عزیزم اینگرید بتانکور درود میفرستم که گفته بود صدای ما صدای ایمان است و صدای ایقان به عدالت. ما معتقدیم که عدالت همان پاسخی است که باید در برابر سرکوب و تروریسم بدهیم. درود بر اینگرید عزیز که الان اینجا حاضره. همیهنان عزیز، خواهران و برادران گرامی، 3 روز دیگه سال روز حماسه شهادت اشرف زنان مجاهد
و سردار آزادی موسی خیابانی و 6 روز دیگه سال روز انقلاب بهمن که خمینی رهبری اون رو سرقت کرد و اون انقلاب رو در گرداب ارتجاع و اختناق فرو برد. از فردای اون بهمن بزرگ تا عاشورای مجاهدین و قتل عام زندانیان سیاسی تا فروغ جاویدان و پایداری اشرف، کشاکش پررنج خون مقاومت ما با 120,000 شهید آزادی در برابر هیولای ارتجاع بر سر آزادی و حاکمیت مردم ایران است. به قول مسعود، حماسه های بزرگ و حقیقی که واقعی ترین اثرات سرنوشت ساز را بر جای می‌گذارند در همین کشاکش ها خلق می شوند، البته با فدیه ها و محنت های عظیم همراهند. و حالا زمین و زمان به سوی پایان این کشاکش، به سوی مقصدها، به سوی آزادی مردم ایران در حرکت است. پیروزی دادگاه بلژیک در امتداد پیروزی مقاومت ایران در بیش از 20 دادگاه دیگر در اروپا و آمریکا گام‌های مهمی در همین مسیر است و این نبردی است تا محاکمه تمامی سران رژیم مستبد و خونخوار آخوندی در برابر عدالت و تا سرنگونی رژیم ولایت فقیه و پیروزی و آزادی مردم ایران. سلام بر جوانان شورشگر و دلیران کانون‌های شورشی، سلام بر آزادی، سلام بر مردم ایران و درود بر همه شما.